یه کلاس عالی. گفتم که بچه من با این کلاس کلی مشکل دارم. توی قسمت کلاس بعدی هم یه دستگاه درست کردم با میخوام کلاس کنم. یا بس امروز سطل بذار ببینیم 6 تا سطل و 4 تا اسلایم داریم. تازه 4 تا اسلایم بلش کنم. و حالا من با چرا افتادم از احمدیه. حالا ولش کنم بچه من از اول اینو درست میکنم. خب این اسلامی اولش با اسلامی بعدش با آب بعدش اسلایم و آب با هم ترکیب میشن که طوری بگم بذارید ترکیبش خودتون میدید. بذار همه شد. آره دیگه 3 باره کردم بچه یا بس همه شو برداشتم. تو رو خدا ببین یه ثانیه من طرفدارشون بیاره. یو بس ببین تو رو خدا ببین چه اشکالی بشه. خیلی میترسم بچه. شما من تا این کلازو میرم شما لایک و سابو بزنید. این کسایی که مطمئنم من میبرم ساب کنید. این کسایی که برزشون میاد من نمیبرم لایک کنید. به نظرم خیلی ساب لایک کنید. اونا میفتم پایین ولی خب چند تا دارم چه ارزشی. یا خیلی ترسناکه بابا. همینطوری میام. البته توی یک کلاس فقط یه دونه اسلایم 2 تا اسلایم دارم. فقط توی یکی اصلا خیلی سخته خدا. نشون دست. عشق کردی. عشقم بابا. خب حالا من اینجا بردم. اولشو بردم. خب حالا بچه من اونجاشو اسلایم رو بردم. کریتیو کردم اومدم بالا. حالا میخوام برم برای چی بدشمش خدایه. آره آب. البته یکم جونم کمه. بیافتم جونم زیاد شد. یا علی درست افتادم اینجا. خب حالا سطر آب همه شو برمیداریم. چی؟ اینم که مثل اسلایم نیست که کلا میده. یا اسلایم یا امام زمان پیروز عشق کردی تو رو خدا. این اسبم پشماش ریخت. کلاس حال کردی از اونجا تا اینجا. اصلا لحظه‌ای بود. انصافی خوب بود. انصافی خوب. خب حالا من بازم بردم کریتیو کردم اومدم بالا بس بازم پیوال کردم. خب حالا بچه یکی انگار به دست کرده میفتد. خیلی انسان خوب بود. حالا اسلایمان بپرسن کم سفر آب. خب یه دیگه باشید. خب حالا بچه خیلی هیجان زدم. یا بلفس اینو تونستم. بازم من با کلاس کار دارم چون که خیلی از دستگاه ها رو میسازم که با اونا کلاس کنم. بچه یه خیلی با کلاس کار میکنم. تازه جیا یا بلفس یه لحظه فکر کردم اصلا نمیتونم بذارم. خیلی بد میشه. اینو میتونم پایینشون یه دونه بود. این دیگه خوراک خود بنده. بشینم یه یس. البته اون گذارم یست نداشت ولی خب اینم بردم. ولی بچه یک کلاس دیگه هم میرم. به سلامتی شما ها. خداحافظ.